سلام. بذار یه سوال ازت بپرسم. چند بار پیش اومده که از چت جی پی تی یا هوش مصنوعی دیگه استفاده کردی و ازش یه سوال پرسیدی و جوابی که اون بهت داده اصلاً به اون چیزی که می‌خواستی نزدیک نبوده و بعدش مجبور شدی انقدر باهاش صحبت کنی تا بالاخره یه جوابی بگیری که نزدیک به اون چیزی که می‌خواستی بوده. به نظرت مشکل از کجاه؟ من بهت میگم. به نظرت برای راه افتادن یه ماشین ما به آب نیاز داریم یا بنزین؟ خب جواب بدیهیه. اگه چت جی پی تی یه ماشین باشه و سوختش هم پرامپت دادن باشه، خیلی از ماها به جای دادن یه پرامپت اصولی که همون حکم بنزین داره، میایم یه پرامپت خیلی خلاصه و بد میگیم و توقع داریم که ماشین حرکت کنه. حالا راه حل چیه؟ من تو این ویدیو 6 تا فرمول خیلی کاربردی رو بهت میگم که اگه این 6 تا فرمول به پرامپتایی که به هوش مصنوعی میدی تزریق بکنی، بخش بزرگی از پتانسیل هوش مصنوعی برات آزاد میشه و خیلی هم تو وقتت صرفه‌جویی میشه. حالا بریم سراغ اصل مطلب. مورد اول، تسک یا همون وظیفه. این مهمترین بخشیه که تو پرامپت دادنت باید رعایت بکنی، چون بیس پرامپت تو رو تشکیل میده. یعنی دقیقاً باید بگی به هوش مصنوعی که چی میخوای و کلیدش هم اینه که از فعل‌های قدرتمند استفاده کنی، مثل تحلیل کن یا طراحی کن یا خلاص کن و غیره، که اینجا بستگی به تو داره که کدوم فعل رو باید استفاده بکنی. اگه بخوام یه مثال بزنم برات، اینطوری میشه که یه برنامه 60 روزه برای یادگیری ادیت ویدیو تو 5 مرحله برام طراحی کن. دیگه نگم که هر چقدر این وظیفه رو واضح‌تر به هوش مصنوعی بگی، خب قطعاً جواب دقیق‌تری هم میگیری. مورد دوم، شرایط یا کانتکست. ببین، برای اینکه انواع هوش مصنوعی خوب با چیزی که توی ذهنت هست هماهنگ بشن، تو هم باید یه سری اطلاعات بدی که توی اون شرایطت برای هوش مصنوعی بیشتر واضح‌تر بشه. حالا یه سری مثال‌ها هست که داری می‌بینی. اولیش اطلاعات شخصیته، یعنی سن، جنسیت، شغلت، و بعدی هم محدودیتاته، مثل زمانت، بودجه‌ت، امکاناتت، که با توجه به پرامپتی که داری میدی دیگه باید خودت تشخیص بدی که من کدوم از این محدودیت‌ها رو برای هوش مصنوعی باز بکنم. بعدی هدف نهاییته که آقا دقیقاً چی می‌خوای به دست بیاری، و بعدی هم مخاطبته که این پرامپتی که میدی برای چی و کی هستش، خیلی مهمه. و آخریش هم شرایط خاصته، ترجیحاتت، محیط کارت و غیره، که فکر کنم دستت اومد چی میگم. حالا بریم پرامپتمون رو با توجه به فرمول دوم تکمیل تر بکنیم. اول جمله سر جاش، بعدش دقت کن که من در روز 6 ساعت تایم آزاد دارم، یه سیستم تقریبا به روز دارم که از پس برنامه‌ای مثل پریمیر برمیاد، میتونم در ماه 2 میلیون تومان بودجه صرف یادگیری این مهارت بکنم. خیلی الان بهتر شد. بریم سراغ مورد بعدی. مورد سوم، اگزمپل یا همون مثال. بچه این مورد مثل جادو عمل میکنه. به هوش مصنوعی یه دونه الگو یا نمونه بده تا واضح تر بشه که دقیقاً چی میخوای. فرض کن که شما بچه کنکوری هستی، توی اینستاگرام داری پستایی که راجع به برنامه‌ریزی برای کنکور هست رو چک میکنی. یه دونه از این پستا واقعاً چشمتو میگیره، میگه ایول، اگه قرار باشه که برای برنامه‌ریزیم از مثالی استفاده کنم، این پست مناسبه. هیچ کاری نداره، فقط کافیه که از اون پستی یه اسکرین شات بگیری، واردش کنی به چت جی پی تی یا هر هوش مصنوعی که دلت خواست و از این 6 تا فرمول استفاده کنی، و مهمتر از همه از این فرمول سوم. و با توجه به پرامپتی که داری میدی، میتونی از این 2 تا جمله استفاده کنی. اولیش اینه: از این عکسی که برات فرستادم الهام بگیر، یا اگه قرار باشه از مثالی استفاده کنی، از این مثالی که توی عکس برات فرستادم استفاده بکن. حله؟ حالا وقتشه که پرامپتمون رو باز تکمیل‌تر بکنیم. میام پایین‌تر می‌نویسم و برای طراحی این برنامه مثل ساختار برنامه‌ریزی یادگیری به سبک اسمارت به علاوه اکتیو ریکال به علاوه پومودورو عمل کن. مورد چهارم، پرسونا یا همون شخصیت متخصص. حالا به هوش مصنوعی باید شخصیت بدی. چرا؟ چون این کار باعث میشه که از دانش اون حوزه خاص استفاده کنه و این فوق‌العاده مهمه. اگه بخوام برات مثال بزنم اینطوری میشه: مثل یک دکتر تغذیه 15 سال تجربه، یا مثل یک مربی موفق که صدها نفر رو تغییر داده، یا مثل یک پروفسور که پیچیده ترین مطالب رو ساده توضیح میده. و دقت کن اینجا که چه نقشی به هوش مصنوعی میدی. یه پروفسور علمی به موضوع نگاه میکنه، ولی یه مربی بیشتر انگیزشی به اون موضوع نگاه میکنه. حالا بریم پرامپتمون رو تکمیل تر بکنیم.
خودت رو جای یک تدوینگر و ادیتور ویدیو بذار که سالهای زیادیه که در این زمینه تخصص داره و حالا ازت میخوام که ادامه پرامپت. مورد پنجم، فرمت یا قالب. بچه قالب همانند لباس متن شماست. همون پرامپتی که داری مینویسی با قالب‌های مختلف جواب‌های مختلفی هم از هوش مصنوعی میگیری. بیا چند تا قالب پرکاربرد رو با هم چک کنیم. 1. لیست عملی که برای راهنمایی مراحل استفاده میشه. 2. جدول مقایسه برای تصمیم گیری. 3. ایمیل حرفه‌ای برای ارتباطات کاری. 4. گزارش تحلیلی برای ارائه ها. 5. چک لیست برای پیگیری کارها. و 6 و مورد آخر که میشه پست شبکه اجتماعی برای بازاریابی و غیره. حالا اینجا یه ترفند حرفه‌ای هست که اینم به صورت یه قالب میشه حسابش کرد. میتونی بگی جوابت رو به صورت خلاصه و هم به صورت مفصل به من بده تا من 2 نسخه داشته باشم. حالا با توجه به این قالب آخری که گفتم، بیا این پرامپتی که هی داریم تکمیل ترش میکنیم و باز تکمیل ترش کنیم. پایین تر میام مینویسم لطفاً 2 نسخه از این برنامه بساز و نسخه اول کامل و جامع باشه و نسخه دوم به صورت مختصر و خلاصه باشه. مورد ششم و البته مورد آخر، تون یا همون لحن هدفمند. بچه‌ها لحن روح متن شماه. همون پیام با لحن‌های مختلف احساسات کاملا متفاوتی رو منتقل میکنه. ما لحن دوستانه داریم، علمی، انگیزشی، طنزآمیز، حرفه‌ای، مشاوری و غیره. و اینجا یه چیز جالب هست که حتی میتونی این لحن‌ها رو با هم ترکیب بکنی. مثلا لحن دوستانه ولی حرفه‌ای، علمی ولی ساده و قابل فهم و اینا رو داخل پرامپت استفاده کنی. حالا پرامپتی که نوشته بودیم رو بیا نهاییش بکنیم. علاوه بر اینهایی که نوشتیم این رو هم اضافه میکنیم که حالا ازت میخوام که با یک لحن دوستانه اما علمی و حرفه‌ای یه برنامه 60 روزه برای یادگیری ادیت ویدیو تو 5 مرحله برام طراحی کنی و الی آخر. حالا وقتشه که این پرامپت نهاییمون رو بریم توی چت جی پی تی تست بکنیم. پس بزن بریم. تفاوت رو احساس کردی؟ حالا یه بار دیگه این فرمولایی که با هم کار کردیم رو مرور کنیم. اول وظیفه رو مشخص می‌کنی، دوم زمینه و جزئیات رو میدی، بعدش مثال الگو ارائه می‌کنی، بعدش هم شخصیت یا نقش تعریف می‌کنی که این مورد چهارم خیلی مهمه. بعدش قالب خروجی رو معین می‌کنی و در آخرم لحن مناسب رو برای اون پرامپت انتخاب می‌کنی. قول میدم اگه این فرمولا رو توی پرامپت دادن رعایت کنی کلی از وقتت سیو میشه و میتونی به کارهای دیگه برسی. حالا نوبت شماست. از این 6 تا فرمول توی پرامپتاتون استفاده کنید و بعدش نتیجه رو بیاید توی کامنت ها برامون تعریف کنید. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو بودی. امیدوارم که توی ویدیوهای بعدی همدیگه رو بازم ببینیم. تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.